جلسه رو میخوایم شروع کنیم. همه ساکت، کسی از جاش تکون نخوره. تلفن‌های همراه هم غلاف کنی. خوشم نمیاد از این ادو اسبارهای تکنولوژی. دیگه رسیدیم به جایی که زنگوله بزم دیگه صدا نمیکنه چون گذاشته رو ویبره. سوال اول بریم. خواستم بپرسم از مقامات سایر کشورها هم کسی دعوت شده به این مراسم تحلیف رئیس جمهور؟ بفرمایید از چه کشورهای احتمالاً دعوت شده؟ دعوت که شدن، مهم اینه که کی بیاد. آقای روحانی قرار بود تو مناسبات بین المللی نظام نقش قرقروت رو داشته باشه که دهن همه رو آب بندازه، ولی ویرگول هم نشد بدبخت بیچاره که اقلا هر کی بهش رسید یه مکسی بکنه. بعدم رفت تو این خط که خودش رو رفیق مقامات کشورهای مختلف نشون بده، ولی اینم فایده نکرد. مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفرمودن که مشنگه با دوستاش رفته بود رستوران، اومد افه بیاد، رستورانیه که اومد جلو این بهش گفت همون همیشگی، اونم گفت بابا زر نزن اینجا یه هفته از افتتاح شده، چه افه کشکی میاد. سوال بعدی. برای مراسم تحلیف آقای دکتر روحانی خواستم ببینم آیا دولت انگلیس دعوت فرمودید یا خیر؟ ما دعوت کردیم، 50% ما حله. اونا نامردا گفتن که مقام دونپایه 2000 هم نمیفرستی. خیلی ضربه بود. بهشون گفتیم نامردا اقلا از پوشک بچه یاد بگیرین که هیچ وقت پشت بچه رو خالی نمیکنه. ولی چه کار کنی؟ نامردا حاجی فری رو بعد از یک کیبورد هم تحویل نگرفتن که اقلا به بهانه تایپ یه دستی به سر و کله بدبخت بیچاره بکشن. خلاصه مشکل از گیرنده نیست، مشکل از فرستنده است. سوال بعدی. یکی از نماینده های مجلس گفته که توی مکه توسط افرادی ناشناس مورد ضرب و شتم قرار گرفته و گفته این موضوع توسط وزارت خارجه و بعثه رهبری پیگیری میشه. چه نتایجی در مورد این پیگیری ها به دست اومد؟ مرسی. نتایج این بود که حقش بود، نوش جان گوارای وجود. پیگیری نه که پرونده رو پیگیری کنیم، که پیگیری یعنی که روش زیاد کنه ما هم در پی افراد ناشناس یه ضرب و شتم شیکی بهش میرسونیم. فکر میکنه نوبرش آورده یه کتک خورده دیگه، چه خبره؟ نماینده مجلسه، پایان نامه نیست که بریم ازش دفاع بکنیم، که بیاد وضعیت بدبخت بیچاره مقام عضو رو ببینه که جام زهر همینجوری دور سرش تاب میخوره، دنیاش از آخرت یزید سبقت گرفته زده جلو، تا آرزو بکنه که روزی 3 وعده ضرب و شتم بشه. به جای این خردریزا یه کمی از بدبختی‌های اصلی نظام سوال کنی. چه سوالای پرت و پلایه میکنی؟ سالاری هستم از روزنامه تهران امروز. خبر منتشر شده مبنی بر مقامات آژانس گفتن که قرار روند بازرسی ها از تاسیسات هسته‌ای ایران دستخوش تغییراتی بشه و بازرسی های پرشمارتری از تاسیسات هسته‌ای ایران صورت بگیره. آیا صحت این خبر رو تایید می‌فرمایید؟ آژانس رو ولش کنین. بحث هسته‌ای رو خیلی خلاصه بهتون بگم. حاج آقا رفسنجانی به هر بهانه‌ای حرف میزنه، بهانه‌ام که نباشه کارکنان مجمع تشخیص مصلحت رو جمع میکنه، هی به مقام عظما میگه جام زهر رو بنداز بالا. به امام گفتیم کرد، تو هم یالا. مقام عظما میگه اون زمانا گذشته، کور خوندی، الان فقط باید کار علمی جهادی بشه. علمی جهادی هم که خب منظورش تو نجوم و پزشکی نیست، که خودتون میفهمین چی دارم میگم. کوپن تموم شد. نفر آخر، سوال آخر. بورصاداری هستم و خبرگزاری تسنیم. من 2 تا سوال داشتم از خدمتتون. اول اینکه در مورد قرار گرفتن نام شاخه نظامی حزب الله در لیست گروه‌های تروریستی اروپا بفرمایید، و اینکه کنگره آمریکا ارسال لایحه تحریم‌های سالانه بر ضد ایران رو به تحریم انداخته. خانم تا باز قاطی کردی که ارسال لایحه رو به تعویق انداخته. چرا میگی به تحریم انداخته؟ تو که نه سر پیازی نه ته پیاز، نمیدونی تحریم رو با ته 3 نقطه مینویسن یا دندونه دار، اینطوری قاطی کردی. ببین دیگه بدبخت بیچاره عظمای فلک زده چی میکشه که 2 نفرم جام زهر به دست، هی بهش میگه بخور از امام یاد بگیر. کلا نوبل پزشکی رو باید بین بسیجی‌ها تقسیم کنن، چون ثابت کردن که آدما غیر از کودک درون یه 4 پای درون هم دارن. تا صحبت تو لیست رفتن شاخه نظامی حزب الله شد، دولا تو از جلسه گذشت رفتی بیرون. حکایت اون مشنگه است که شب فیلم جنگی از تلویزیون میدید، بعد که میخواد تلویزیون رو خاموش بکنه سینه خیز میرفت به طرف تلویزیون.
اسم شاخه نظامی حزب الله رفته تو لیست، این یارو داره اینجوری واسه ما میره. درسته که ضربش فک عضما رو انداخت به قرش خروج، ولی نباید که ما به رو خودمون بیاریم که خب تو که در میری که لو میدی که اونم خودمونیم. الان اسم کتائب حزب الله و اصحاب الحق و واثق البتات از حرفان بیاد، یکی یکی اینجا در میرن دیگه، کسی نمیمونه. خلاصه کاش به جای ابر استراتژیست نظام معادله ریاضی میشدم که یه سری دنبال این باشن که منو بفهمن، 2-3 نفرم بالاخره درکم کنن. جمع کنی کاسه کوزتونه بریم بینم.